طی سالهای صاحب استقلالی در همه بخش‌ها با خرج مبلغ‌های زیاد بنیاد و از نوسازی انشاءات گوناگون زیاد گردیده بهر استراحت و فراغت ساکنان شرایط مساعد فراهم آورده می‌شود. به خصوص در شهر و ناحیه‌های کشور برای برگزاری چهاربین‌های گوناگون سیاسی و فرهنگی و گذراندن مسابقه‌های گوناگون ورزشی ورزشگاه‌های مرکزی ساخته شده با شرایط‌های معاصر مجهز گردانیده شدند. ورزشگاه مرکزی ناحیه عبدالرحمن جامی نیز در این مدت با خرج مبلغ‌های زیاد از حساب بودجه از نوسازی گردیده با جای‌های نشست زمانوی تامین گردیده بود، ولی متاسفانه امروز حالت ورزشگاه خیلی خراب است و کرسی‌های جای نشست شکسته و هر جا پرتافته شدند که این از مسئولیت پست مسئولین ساحه درک می‌دهد. افلاسی اطراف، شکسته و ولنگار بودن جایهای نشست، جمع شدن آبهای پسپرتا و غلیظ در نزد منبر ورزشگاه خاطر هر بیننده را خیره می‌سازند. ولی با وجود چنین حالت بد ورزشگاه، جوانان و نورسان که به ورزش شوق و رغبت زیاد دارند در اینجا به بازی‌های گوناگون مشغول می‌گردند. باید یادآور شد که در ناحیه عبدالرحمن جامی دسته فوتبال با نام عرد فعالیت کرده طی سالهای اخیر در چمپیونات ولایت خرطوم بین دسته‌های لیگ دوم ولایت هنرنمایی می‌نماید. ساکنان ناحیه دسته فوتبال خود را جانبداری و در هر یک بازیش مخلصی می‌نمایند. ولی ولنگار و نامساعد بودن کرسی‌های نشست برای راحت و فراغت تماشا کردن و حلاوت بردن ساکنان مانع‌ها پیش می‌آورد. امروزها که در همه گوشه و کنار مملکت بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی کشور کارهای سازندگی و بنیادکاری ادامه دارند که قسمی از انشاءات جشنی به سمت ورزش نگرانیده شده است. ولی اینجا سوال به میان میآید که چرا نگاه بین و مناسبت با ورزشگاه‌ها در ناحیه عبدالرحمن جامی چنین است؟ قابل تذکر است که طی سالهای اخیر جهت انتخاب طرز حیات سالم همه قشرهای جامعه به ورزش بیشتر مشغول می‌گردند و محض برای پیشبرد سیاست ساحه نگاه بین و فراهم آوردن شرایط مساعد بهر تامین احتیاجات ساکنان بخش‌های مخصوص فعالیت داشته در آنها نفران زیاد به کار جلب گردیده از حساب بودجه دولت با معاش تامین کرده می‌شوند. در حالتی که متصدیان از دولت برای فعالیت خود مزد میگیرند، پس برای چی مناسبت سر دارند نسبت وظیفه اشغال کرده اشان؟ واقعا همچنین حالت حزن‌انگیز ورزشگاه مرکزی ناحیه آوازدار عبدالرحمن جامی از مسئولین تقاضا می‌نماید که قبل از به نقشه‌گیری بنیاد انشاءات نوی ورزشی باید بهر بهتر کردن شرایط ورزشگاه مرکزی ناحیه چاره‌جویی نمایند. گروه ایجادی شبکه ورزش قبل از وضع و حالت ناگوار این ورزشگاه نیز گزارش تحلیل تهیه و پیشنهاد کرده بود و تا حال در این سمت یگان چاره‌جویی از جانب مسئولین پیش‌بینی نگردیده است. ضمن نواربرداری گزارش نوبتی هم از مسئولین ساحه سبب حالت کنونی ورزشگاه را پرسان شدیم، ولی متاسفانه یگان معلومات عمیق و دقیق پیدا نکردیم. ما باشیم این موضوع را در نشرهای مینمده باز هم پیگیری خواهیم کرد.